با سلام و درود به همه شما در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 115مین برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. همونطور که هفته پیش گفته شد، این هفته برنامه اختصاص پیدا میکنه به سخنرانی آقای بزرگ که در چهارشنبه هفته قبلتر ایراد شد. ایشان در این سخنرانی که در حضور جمعی از بسیجیان ایراد میشد، ابتدا به برجستگی بسیج پرداختند و در ادامه رسیدن به بحث شیرین نفوذ و یه نیم ساعت 45 دقیقه‌ای فقط راجع به نفوذ و انواع و اقسام آن سخن راندند و در انتها دوباره به خود بسیج پرداختند. قبل از اینکه آقای بزرگ این سخنرانی را آغاز کنند، فرمانده کل سپاه پاسداران انقلاب اسلامی جملاتی در مدح برجستگی آقای بزرگ بیان کردند. حمد و سپاس به درگاه الهی که در طلیعه یوم الله اربعین مقارن با سال روز تشکیل بسیج مستضعفین به زیارت محضر مبارکتان نائل شدیم. این جانب به نمایندگی از جمع حاضر و آحاد بسیجیان از لطف و عنایت حضرت عالی در قبول این شرفیابی سپاسگزاری می نمایم. بعد از اینکه سپاسگزاری نماییدند، گفتند بسیج امروز در چه حالیه؟ امروز بسیج در حال مهیاسازی خود برای به عهده گرفتن نقش‌های جهانی در مسیر نیل به آرمان‌های انقلاب اسلامی و تغییر موازنه به سود مستضعفان و مسلمانان است. البته از وقتی نظام مقدس این مسئولیت خطیر رو بر عهده گرفته، یعنی همین تغییر موازنه و مسلمانان رو، مسلمانان جهان روز به روز بدبخت‌تر و فقیرتر شدن و کلا هر جا که حضور نظام مقدس پررنگتر و بیشتر بوده، مسلمانان اون نقطه از جهان بیچاره‌تر شدن و مسلمانان بیشتری به دست مسلمانان دیگر کشته شدند. مستحضرید بسیج همچنان به عنوان محور اصلی قدرت دفاعی و امنیتی کشور در حال تجربه صحنه‌های جدیدی از رزم در داخل و آن سوی مرزها در جبهه مقاومت اسلامی است تا خود را برای صحنه‌های بزرگتر نبرد احتمالی و سرنوشت ساز آینده آماده نماید. بله، اتفاقا چند روز قبل از همین سخنرانی هممون مستحضر بودیم که بسیجیان در یک اقدام جسورانه و ناگهانی موفق به فتح ماکت بیت المقدس شدند. رزمایش الی بیت المقدس منطقه شبیه سازی شده سرزمین قدس اشغالی و ماکت مسجد الاقصی را آزاد کرد. قبلا هم رزمندگان تحت امر ولایت موفق به حمله به ماکت بیدفاع ناو هواپیمابر آمریکایی شدند که البته در اون حمله هرچی موشک به ماکت ناو هواپیمابر آمریکایی زدند، ماکت غرق نشد، اما ماکت بیت المقدس در بیابان‌های قم فتح شد. در پایان استدعا دارد در صورت صلاح دید جمع حاضر که علمداران مدافع انقلاب اسلامی و پیشبرنده اهداف والای آن هستند را مشمول توسلات و ادعیه حضرتتان قرار داده و با راهنمودهای حکیمانه خود مستفیضمان فرمایید. ایشون هم صلاح دیدن و طبق معمول یک ساعتی همون زدن، یعنی علمداران رو مشمول توسلات خودشون قرار دادن و با راهنمودهای حکیمانه خود مستفیضشون فرمودن. گروه‌های مقاومت با پیروزی‌ها حل می‌شدند، آب می‌رفتند، تمام می‌شدند. اینی که گروه‌های مقاومت مثل یک جریان ممتد، مثل یک شط جوشان در دوران پیروزی بمانند و روز به روز به مفاهیم جدید دست پیدا کنند، در نبردهای نو تولد یافته بتوانند نقش ایفا کنند اونچنانی که بسیج ماست، این در دنیا بی سابقه است. خیلی هم بی سابقه نبوده ها.
اتفاقا تمام حکومت‌های دیکتاتوری تاریخ معاصر جهان دقیقاً همینطور عمل کردن. یعنی بعد از اینکه در جریان یک انقلاب قدرت رو به دست گرفتن، یک نیروی نظامی امنیتی برای خودشون ساختن تا از دیکتاتور در برابر ابتدا رقبای سیاسی و بعداً در برابر خود مردم کشور محافظت کنه. برای همین هم دیکتاتور همیشه رابطه خیلی خوبی داره با اون نیروی نظامی امنیتی و در تمام مناسبت‌ها اون نیروی نظامی امنیتی کنار دیکتاتور دیده میشه. خیلی از این سرداران سپاهی ما که یا شهید شدن یا زندن به حمدالله، که از اونها چیزهای شگفت‌آوری میشنوید یا میخوانید در نوشتجات، اینا بسیجی هن. اینا اول به عنوان بسیج وارد شدن. بله، شگفت‌آور. سردارانی که با بی تجربگیشون ابتدا هزاران هزار از جوانان این مرزبون رو به کشتن دادن در جنگ و بعد از اینکه جنگ تموم شد افتادن به جون مملکت. مثل سردار محسن رفیق دوست، عضو هیئت مدیره بنیاد مستضعفین که برای خودشون یک امپراتوری درست کردن و در بیشتر کارخانجات و شرکت‌های مهم کشور سهیم هستند. یا سردار صادق محصولی که فرمانده سپاه در آذربایجان بودند و الان صاحب ثروت رویایی هستند. و دیگه کوچیک کوچیکاشون همین سردار رویانیان، مدیر عامل سابق پرسپولیس که یه 70 میلیارد تومان ناقابل قرض بالا آورد، البته برای باشگاه، و الان هم پرونده فساد مالیش کلاً مختومه شده و حرفی ازش زده نمیشه. خلاصه زیاد فرق نمیکنه در چه عرصه‌ای وارد بشن، در هر عرصه‌ای که وارد میشن اونجا رو حسابی گلکاری میکنن و به طور کلی هر جا سخن از فساد مالی و نابودی ثروت‌های ملی هم از مادی و معنوی باشه، نام سرداران شگفت‌آور میدرخشه. اخیراً در مسائل اقتصادی که بنده هم به دولتی‌ها سفارش کردم، گفتم بسیج داوطلب است که در اقتصاد مقاومتی حضور پیدا کنه. همون سپاه پاسداران انقلاب اسلامی با سرداران شگفت‌آورش در این اقتصاد حضور پیدا کرده، برای 7 پشت ملت کافیه. که البته خیلی باید برادران عزیز فرماندهان بسیج و سپاه مراقب باشن که فعالیت اقتصادی از جاهای لغزنده است. برادران بسیج و سپاه هم که عاشق جاهای لغزندن. چون گل بسیار شد پیلان بلغزند، چون پول بسیار شد اینان میلغزند. از دامهای دشمن یکی همین مسائل مالی و اقتصادی و اینهاست که باید خیلی مراقبت کرد، خیلی باید مواظب بود. فرماندهان بسیج و سپاه هم که عاشق این دامهان. خلاصه من نمیدونم چجوریه که توی این 36 سال گذشته این فرماندهان سپاه و بسیج چجوری تربیت شدن که هر جا دشمن براشون دام پهن میکنه اینا میافتن توش. اینی که این سرداران شگفت‌آور میلیارد میذارن جیبشون، چرا ربطی به دشمن داره؟ والا دشمن باید بیاد پیش اینا چند واحد کلاس فساد مالی بگذرونه. خلاصه آقای بزرگ از همینجا بحثو کشوندن به دشمن و از روش‌های جدید دشمن پرده برداری کردن. دستگاهی دیپلماسی به شدت در حال تزویر، نقشه‌چینی و توطئه و برنامه ریزی و طراحی هستند. دستگاه‌های دیپلماسی در حال توطئه و برنامه ریزی هستند؟ این یعنی چی؟ به چهره خندان ظاهر میشن، با آغوش باز جلو میان و در همون حال مثل که تو بعضی از فیلم ها دیدید، طرفو که بغل میگیره خنجر رو هم تو قلبش فرو میکنه. خنجر. آقای بزرگ که متخصص دشمنی و دشمنشناسی هستن، در ادامه توضیحات حکیمانشون دشمنی رو به 2 کتگوری اصلی تقسیم کردن. دشمنی یک جور دشمنی سخت است، همین بمبی بندازن، تیری بزنن، تروریستی بفرستن. یک جور دشمنی های نرم است که من حالا از چندی پیش مسئله نفوذ رو مطرح کردم. نفوذ یا دشمنی نرم؟ نفوذ خیلی مسئله مهمی است. خیلی خب بابا، این نفوذ مسئله مهمی است. یه خورده بیشتر توضیح بدین تکلیفمون روشن شه، یه وقت نگن دشمنی نرم کردیم. والا نفوذ که ما میگیم، خب حالا بعضیا واکنش نشون میدن آقا نفوذ، مسئله نفوذ جناحی شد، نمیدونم استفاده جناحی کردن. چی بودن اون بعضیا که میگفتن مسئله نفوذ جناحی شد؟ از فردا صبح با هر که مخالفیم نگیم این اینجوره یک انگی بهش بچسبونیم و بخوایم حزبی رو
به کنار برانیم، بی خودی نریم یه نفر دو نفر از اینجا اونجا به بهانه‌ای بگیریم پرونده سازی بکنیم، بعد بیاییم این پرونده رو بزرگ بکنیم در کشور، بعد بگیم این خط نفوذ، این جریان نفوذ. واقعا با نفوذ مبارزه کنیم، با کلمه نفوذ بازی نکنیم. یکی از خصوصیات مسئولین نظام مقدس اینه که هیچ وقت مستقیم اسم کسی رو نمیبرن، میگن بعضیا. اما به لطف تکنولوژی ما الان دقیقاً میدونیم که منظور آقای بزرگ از بعضیا کیه. برگردیم به صحبت‌های آقای بزرگ راجع به نفوذ. نفوذ دو جوره، یک نفوذ موردی است، نفوذ فردی است، یک نفوذ جریانی است. نفوذ که دشمنی نرمه خودش تازه دو جوره، موردی و جریانی. موردیش چجوریه؟ نفوذ موردی خیلی نمونه داره. معناش این است که فرض کنید شما یه دم و دستگاهی دارید، یک مسئولی هستید، یک نفر رو با چهره آرایش شده، بزک شده، با ماسک بفرستن توی مجموعه شما خیال کنید دوسته، در حالی که او دوست نیست، تا او بتوانه کار خودش رو انجام بده. یعنی اگر یه کسی در دم و دستگاه شما بود و خواست یه کاری بکنه که شما زیاد با اون کار حال نمی‌کردین به هر دلیلی، میتونید بگید اون نفوذیه، جاسوسه. گاهی کارش بالاتر از جاسوسی است، تصمیم شما رو عوض میکنه. شما یک مدیری هستید، یک مسئولی هستید، تصمیم گیر هستید، می توانید یک حرکت بزرگ یا مؤثری انجام بدید. اگر چنانچه این حرکت رو اینجور انجام بدید، این به نفع دشمنه. او میاد کاری میکنه که شما حرکت رو اینجور انجام بدید، یعنی تصمیم سازی. یعنی اگر شما که مسئول هستید یه تصمیمی گرفتیم که ما زیاد باش حال نکردیم، ما تشخیص میدیم که این تصمیم تحت نفوذ گرفته شده، نفوذ دشمن. آقای بزرگ برای تایید این فرضیه‌شون یه مثالی زدن که دانستنش مفیده. مرحوم آقای تهامی، اسد حسن تهامی، که از علمای بزرگ کشور ما بود، ساکن بیرجند بود، مرد بسیار دانایی بود. ایشون خودش برای من نقل کرد، گفت اون وقتی که با انگلیس‌ها می جنگیدن عراقی‌ها در 1918، حدود قریب 100 سال پیش، خب مدتی می جنگیدن. یکی از مراجع وقت یک نوکری داشت که خیلی مرد خوبی بود، با طلبه ها گرم می گرفت، صحبت می کرد، با همه آشنا بود، با همه رفیق بود. اسمش هم می گفت، من یادم نیست اسمش. گفت بعد که انگلیس‌ها غلبه پیدا کردند و وارد نجف شدند و عراق رو تصرف کردند و آخرین جا نجف بود، وارد نجف شدن، خبر رسید به طلبه ها که این نوکر فلان آقا یک افسر انگلیسی است. گفت من باور نکردم، گفتم مگه میشه همچین چیزی؟ بعد میگفت داشتم میرفتم توی بازار هویش، بازار معروفی است در نجف، گفت داشتم میرفتم دیدم یک عده‌ای افسر انگلیسی و نظامی انگلیسی 7-8 نفر سوار اسبن دارن میان. اون وقت با اسب رفت و آمد میکردن، یه افسری هم جلوشون هست. خب من کنار وایسادم که اینا بیان رد شن. وقتی رسیدن به من دیدم اون افسری که جلو بود از اون بالا گفت آقای اسد حسن حالت چطوره؟ نگاه کردم دیدم بله همون آقایی است که نوکر فلان مرجع بود، سالها ما اینو میدیدیم. گاهی نفوذ اینجوریه. یعنی خلاصه انگلیسی‌ها یه روابطی با مراجع داشتن از قدیم. حالا چرا؟ ولش کن، زیاد مهم نیست. برگردیم به صحبت‌های آقای بزرگ راجع به نفوذ. نفوذ شخصی است، وارد خانه کسی، وارد دستگاه کسی میشن. در دستگاه‌های سیاسی هم الا ماشاءالله از این قبیل وجود داشته است، امروز هم ممکنه باشه. خطرناکه البته. پس احتمال داره اینجوری باشه که تمام تصمیمات نظام مقدس به نفع کمپانی‌های استکبار جهانی تموم میشه. اینجوریه که تمام مسلمانان منطقه به جون هم دیگه افتادن. جالبه واقعا که خود آقای بزرگ احتمال میدن امروز تصمیم گیران کشور تحت نفوذ باشن. البته این خودش ممکنه در راستای اون نفوذ اصلیه باشه. بگذریم بریم سراغ نوع دوم نفوذ، یعنی نفوذ جریانی. نفوذ جریانی یعنی شبکه سازی در داخل ملت. آها، یعنی اگر کل ملت در داخل کشور
خواستن دست به کاری بزنن که معنویات حاکمیت رو به خطر مینداخت، کل ملت تحت نفوذ قرار گرفتن. حالا چجوری کل ملت تحت نفوذ قرار میگیرن؟ به چه وسیله‌ای؟ به وسیله پول که اینجا نقش پول و نقش امور اقتصادی اینجا روشن میشه. به وسیله پول عمدتاً دو چیز، عمده ترین وسیله دو چیز، یکی پول، یکم جاذبه های جنسی. فکر کنم ایشون فیلم های جیمز باند زیاد تماشا میکنه. با جاذبه های جنسی به ملت نفوذ میکنن. پس یک اسراری هم در سان فرانسیسکو هست. برادران ولایت مدار، واقعا این تفکرات بچگانه نیست؟ شایدم خود ایشون یه تجربه شخصی از نفوذ با جاذبه های جنسی داشتن که الان اینجوری فکر میکنن. به هر حال پول که در اختیار سرداران شگفت‌آور و باقی ولایت مدارانه، اما از نهادها و شرکت‌ها و آیات اعزام و اینا. جاذبه های جنسی هم در کشوری که تحت حکومت اسلامی با حاکم اسلامی و زیر تعالیم اسلامی و دینی بوده که نباید زیاد مهم و نگران کننده باشه. پس اونا چجوری میخوان نفوذ کنن؟ افراد رو جذب کنن، دور هم جمع کنن، یه هدف جعلی و دروغین مطرح کنن و افراد رو بکشونن، افراد مؤثر را، افرادی که میتوانن در جامعه اثرگذار باشن، اینا رو بکشونن به اون سمت مورد نظر خودش. یعنی نظام مقدس که همه ثروت و مکنت و امکانات یک کشور رو در اختیار داره، نمیتونه افراد مؤثر رو به طرف خودش جذب کنه که طرف اونا کشونده نشن. حالا اونا برای چی میخوان این کارو بکنن؟ یعنی افراد مؤثر رو طرف خودشون بکشونن. که این شخصی که مورد نفوذ قرار گرفته است، تحت تاثیر نفوذ قرار گرفته، همون چیزی را فکر کند که اون آمریکایی فکر میکنه. یعنی کاری کنن که شما همون جوری نگاه کنی به مسئله که یک آمریکایی نگاه میکنه. اینم یعنی یا مثل ما فکر میکنی یا داری مثل آمریکایی‌ها فکر میکنی ها. پس بهت نفوذ شده، پس دشمنی. دشمنم که تکلیفش معلومه. اما به قول آقای ظریف، در ایران کسی رو به جرم عقیده مخالف بازداشت نمیکنن که. آماج نفوذ هم کیا هستند؟ عمدتاً نخبگان، عمدتاً افراد مؤثر، عمدتاً تصمیم گیران یا تصمیم سازان، اینا آماج نفوذند. پس نتیجه میگیریم که نخبگان، افراد مؤثر، تصمیم گیران و تصمیم سازان همگی در نظام مقدس نفوذ پذیرن. آخه این چه نظامیه که ساختین؟ بعد از 36 سال فیلتر کردن و حذف رقبا و یک دستسازی جامعه سیاسی هنوز به نخبگان و افراد مؤثر خودتون اعتماد ندارین و فکر میکنین که ممکنه مورد نفوذ قرار بگیرن. اگر واقعا اینطوره، این حکومت محکوم به فناست. یکی از چیزهایی که مکمل این نفوذه تخطئه کسانی است که پای میفشارند بر اصالت‌ها، بر نگاه درست، بر ارزش‌ها. این مکمل نفوذ. پس اگر کسی این کسایی که پای فشردن روی ارزش‌ها و پاشون هم ور نمیدارن از روی ارزش‌ها تا یه خورده به کسای دیگه برسه رو نقد کنه، با یه درجه تخفیف مکمل نفوذه. اینایی که در بخش‌های مختلف با زبان‌های مختلف بسیج رو متهم میکنن به تندروی، به نمیدونم افراطیگری و چه، اینا دارن در واقع نفوذ رو تکمیل میکنن. پروژه نفوذ به وسیله اینا داره تکمیل میشه. توجه فرمودین؟ خلاصه داستان اینجوری میشه. آقای بزرگ از همه بهتر فکر میکنه و بهترین تصمیمات رو میگیره. حالا اگر کسی اینجوری فکر نمیکنه و اینو علنا به زبون میاره، میشه دشمن سخت. اگر هم میخواد با تعامل و تدبیر بگه که مثل ایشون فکر نمیکنه، تحت نفوذ قرار گرفته و خودش خبر نداره و میشه دشمن نرم. در هر صورت هر کس مثل ایشون فکر نکنه و تصمیمات ایشون رو تایید نکنه، دشمنه. بعد از این آقای بزرگ راجع به بسیج و برجستگی‌هاش صحبت کردن. من بسیج رو خیلی مهم میدانم. بسیج رو یک پدیده بسیار مهم، اثرگذار، با برکت. اونم چه برکتی، مخصوصا برای شخص اول مملکت. یک روز یک نهال باریک نازکی بود بسیج، امروز یک درخت تناوری است. درخت تناور
پس بالاخره یه بخش قوی و قدرتمند و قابل اتکا در این نظام مقدس پیدا شد. لکن خب مراقب باشید این درخت تنومند دچار آفت نشه. پس اینم ضربه پذیره. اینجا من خطابم به شماست، مراقب باشید. گاهی اوقات با اره میان سراغ یک درخت، خب میشه جلو اره رو گرفت. گاهی اوقات آفتی به درون درخت میخوره، این علاجش سخت‌تره. اتفاقا اون دیگه اصلا علاج نداره، از درون خشک میشه. نتیجه گیری کلی اینه که در نظام مقدس هیچ بخش نفوذناپذیر و قابل اتکایی وجود نداره. خب هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. اگر این برنامه را مفید یافتید، طبق معمول در اشتراک گذاری آن با دیگر دوستانتان جدا گوشا باشید. راه اشتراک گذاری هم از طریق صفحات اجتماعی خود برنامه آپوزیت هست. صفحات فیسبوک، تلگرام و کانال یوتیوب برنامه آپوزیت. با تشکر از تلویزیون اندیشه و دیگر رسانه‌هایی که در انتشار برنامه همراهی می‌کنند و با تشکر از همه شما همراهان. تا دیداری دیگر، شب و روز خوش و خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.